آسمانها، زمین و آنچه را در میان آنهاست به بازی نیافریدیم. آنها را جز به حق نیافریدیم، مگر بیشتر ایشان نمیدانند. بیگمان روز فیصله حساب اعمال به گونه دست جمعی و عدگاه همه ایشان است. روزی که هیچ دوست خود را از چیزی بی‌نیاز ساخته نمیتواند و نه هم ایشان یاری داده میشوند، مگر کسی که خدا بر او رحم کند. بیگمان او صاحب قدرت منی و بخشاینده است. بیگمان درخت زقوم خوراک گناهکار است، مانند فلز گداخته که در شکمها می جوشد، همانند جوش آب جوشان. او را بگیرید در میان دوزخ بکشانید، سپس بر سر او از آب جوشان بریزید. بچش، می پنداشتی که بیشک تو صاحب قدرت منی و محترمی. واقعا این است همان چیزی که در آن شک داشتید. حقا که پرهیزگاران در جای امنی قرار دارند، در میان باغها و چشمسارها. از پارچه های نازک و زخیم ابریشمین می پوشند، روبروی هم می نشینند، یعنی با یک دیگر انس و الفت می ورزند و به این ترتیب ایشان را با حوران بزرگ چشم پیوست می گردانیم. در آنجا هر میوه را با آرامش خاطر فرا می خوانند. در آنجا مزه مرگ را نمی چشد جز همان مرگ نخستین را، و ایشان را از عذاب دوزخ نگه داشته است به فضل از جانب پروردگارت. این است همان پیروزی بزرگ. حقا که آن یعنی قرآن مجید را به زبان تو آسان ساخته ایم تا باشد که ایشان پند بگیرند. خداوند راستگوی بزرگ است.